سلام، من حامدم و اینجا اکسترکلیه. تو اکسترکلی با یه نگاه علمی فاکتورهای مؤثر روی دم‌آوری قهوه رو بررسی می‌کنیم و سعی می‌کنیم در کنارش مهارت‌های حسی ارزیابی فنجان نهایی قهوه‌مون رو هم تقویت بکنیم. اگر شما هم دوستدار قهوه و علاقه‌مند به موضوعات مربوط به دم‌آوری قهوه هستین، در ادامه ویدیو با من همراه باشین. وقتی یه بستنی میوه‌ای رو می‌خوریم، مثلا فرض کنین داریم یک بستنی انبه‌ای می‌خوریم، می‌دونیم که اون بستنی شیرینه. چون که احتمالاً انبه هم شیرینه، ولی آیا فقط همون شیرینی کفایت میکنه برای بیان کردن این که اون بستنی انبه‌ایه؟ یعنی مزه انبه فقط در شیرینی خلاصه میشه؟ نه. پس اینجا ما یک فاکتوری داریم به اسم مزه که شیرینی رو تشکیل میده، ولی در کنار اون فاکتور وقتی که ما اون بستنی رو نزدیک دهانمون میکنیم یک بوی انبه توی بینیمون میپیچه از طریق حالا گیرنده های بویایی ارتونازال. وقتی اون رو میخوریم همون بو یا به اصطلاح آروما توی پشت حلق ما از طریق گیرنده های رترونازال بینی حس میشن و یک آرومای داخل دهانی رو هم ما اونجا حس میکنیم. در کنارش حالا داشتن یک تکسچر خاص احتمالاً و یک ماوسفیل خاصی که اون بستنی داره ما رو در نهایت همه این موارد به یاد انبه میندازه. پس اگر ما بخوایم یک تفکیکی داشته باشیم روی مزه هایی که هست و در نهایت چیزی که در نهایت همه اونها ما رو به یاد یک انبه میندازه، یک میوه انبه میندازه، ما میتونیم فاکتورها رو به دو عامل تیست و فلیور تقسیم بکنیم. تیست همونطوری که توی ویدیوهای قبلی هم راجع به اون صحبت کردیم شامل 5 مزه اصلیه که همه این مزه ها توی دهان ما و اکثرا روی زبان ما گیرنده هایی دارن: مزه شیرینی، شوری، تلخی، ترشی و در نهایت مزه امامی. ولی ما اینجا چیزی داریم فراتر از یک مزه یا تیست خاص، چیزی که تشکیل شده از همون مزه به علاوه اون آروما یا حس بویایی که در نهایت اون ماده غذایی شکل میده و به علاوه اون حس دهانی ماوسفیل که توسط حس‌های سوماتوسنسوریه که توی دهان ما گیرنده هایی دارن حس میشه. پس ما یک تیست رو داریم و یک فلیور. خب بیایم به تفکیک راجع به تیست و فلیور صحبت کنیم. در مورد تیست ما همونطوری که گفتیم تیست ها شامل 5 مزه اصلی هستند. نقطه مشترکی که بین این 5 مزه اصلی هست اینه که همه این مزه ها داخل دهان ما و اکثرا روی سطح زبان ما توی قسمت های مختلف با پراکندگی مختلف گیرنده های شیمیایی دارن که این گیرنده ها هر کدوم مقدار فاکتورهایی که برای تشکیل اون مزه هستن اندازه گیری میکنن. دوباره تکرار میکنم که 5 مزه اصلی شامل مزه شیرینی، مزه ترشی، مزه شوری، مزه تلخی و در نهایت مزه امامیه. در مورد مزه امامی یک توضیح بدم چون ترجمه خیلی دقیق و درستی به زبان فارسی شکل نگرفته برای این کلمه، ولی همون طعم و مزه خوشایندی هست که شاید موقع خوردن گوشت یا موقع خوردن قارچ حس کرده باشین. به اون مزه حالا مزه امامی گفته میشه. در مورد فلیور همونطوری که گفتیم فلیور چیزی فراتر از تیست یا مزه است. اگر بخوام یک مثال کمک کننده بزنم، شما فرض کنین ما نوت‌های موسیقی رو داریم مثل دو، ره، می، فا و حالا الاخر، ولی خب هر کدوم از اینها به تنهایی معنی خاصی شاید نداشته باشن، ولی اینها توی یک ساز واحد یا حتی توی چندین ساز مختلف یک موسیقی رو شکل میدن که این موسیقی به مثابه همون فلیور توی نوشیدنی ماست. پس تیست یک اجزای بیسیکیه برای مزه‌های مختلف که اینها میتونن در کنار هم چیزهای مختلفی رو بسازن. پس تیست ها اجزای بیسیکی هستن
که میتونن در کنار هم دیگه فلیورهای مختلفی بسازن. مثلا بگیم خب فلیور یک بستنی به انبه مشابهت داره، فلیور یک بستنی دیگه به وانیل مشابهت داره، فلیور کاکائویی و چیزهای مختلف. فلیور جدا از تیست شامل آروما و ماوسفیل هم میشه. در مورد آروما میشه مفصلا یک ویدیو جداگانه ای ساخت، ولی اگر به صورت خلاصه بخوایم راجع به آروما توضیح بدیم، در واقع همون بو یا اسملی هستش که توی یک قهوه خیس شده ما حس میکنیم و اون توی نوشیدنی قهوه هم بازتابی داره که ما اون رو به آروما تعبیر میکنیم. ماوسفیل توسط گیرنده هایی جز گیرنده های شیمیایی سطح دهان حس میشن. همونطور که گفتیم گیرنده های حسی که داخل دهان هستن فقط به گیرنده های شیمیایی که تیست ها رو ارزیابی میکنن محدود نمیشن. ما گیرنده های علاوه بر گیرنده های شیمیایی مربوط به تیست داخل دهان و احتمالاً روی سطح زبانمون هم داریم. وظیفه این گیرنده ها انتقال احساسات سنسوری از طریق عصب ترایجمینال به مغز ما و ارزیابی ماوسفیل اون نوشیدنی غذاست. اگر بخوایم یک خلاصه یا یک جمع‌بندی رو داشته باشیم، ما تیست ها رو داریم که تشکیل شده از 5 مزه اصلی هستن و علاوه بر اون این تیست ها در کنار آروما و ماوسفیل یا احساس دهانی یک فلیور رو میسازن، مانند فلیور انبه توی بستنی انبه‌ای یا هر فلیوری که توی غذاهای مختلف داریم. خیلی ممنون که توی این ویدیو هم همراه من بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک کنین، برای دوستانی که دوستدار قهوه هستن ارسال کنین و حتما به کانال اکسترکتلی سابسکرایب کنین. اگر نظر یا سوالی راجع به فلیور، تیست یا هر موضوع دیگه ای از دم آوری قهوه داشتین توی کامنت ها برای من بنویسین. تا ویدیو بعدی، تا بعد.